ای زمین سامره طور تجلا خانمت، یا بهشت حضرت باری تعالی خانمتم، سرزمین مکه یا گلزار بطها خانمت، جبهه هفت آسمان یا عرش اعلا خانمتم، کعبه پیغمبران یا طور سینا خانمت، قبله امید فرزندان زهرا خانمتم، هرچی هستی طور دل سینای جان میدانمت، زادگاهی مهدی صاحب زمان میدانمت، نو عروسی فاطمه امشب محمد زاده ای، دختری شاهنشه رومی و احمد زاده ای، اختری برج ولای ماهی امجد زاده ای، پای تا سر مظهر دادار سلمت زاده ای، عابدی معبود یا عبدی مؤید زاده ای، پیکری توحید یا روح سلامت زاده ای، انبیا را اولیا را جان جان است این پسر، مصلح کل مهدی صاحب زمان است این پسر، کودکی نو رسم پندارش که پیری یادم است، رهنمای یادم است و مقتدای عالم است، انبیا را اول است و اولیا را خاتم است، هم خطاب مبرم است و هم کتاب محکم است، هم به درد جان دوا هم زخم دل را مرهم است، نوح دل یوسف لقا موسی بیان سادم است، شیعه تنها مصلح کل بشر میداندش، عالمی خلقت امامی منتظر میداندش، نرگس امشب تا سحر با مرغ شب بیدار باش، صبحدم چشم انتظار وعده دیدار باش، چشم بگشا در تماشای رخ دلدار باش، در رخ دلدار محو جلوه دادار باش، شاهد لبخند گل در دامن گلزار باش، در نشاط و شور و شادی باغبان را یار باش، شب دعایت روح را غرق هدایت می کند، صبح مهدی در بلد قرآن تلاوت می کند، ای عروسی فاطمه ام العلوم الکامله، ای جهان قربان حملت، ای به مهدی حامله، ای طلا سادات زنهای بهشتی قابله، خیزو از جا و بجا آور نماز نافله، نور شد بین تو و چشم حکیم فاصله، کاروان دل بپا آمد امید قافله، حبذا یار آمدن یار آمدن یار آمدن، یوسف گم گشته زهرا به بازار آمدن، سلام حبذا یار آمده یار آمده یار آمده، یوسف گم گشته زهرا به بازار آمده، امشب موسی با نور تو را ورده ای، یا مگر داوود دیگر با زبور آورده ای، آدم استین یا ملک یا آن که هور آورده ای، یا بدامن مظهر الله نور آورده ای، آفرینش را به شوق و وجد و شور آورده ای، سید الاشهاد را بدر البدور آورده ای، از زمین یک آسمان توحید داری در بغل، ماه دورت گردد و خورشید داری در بغل، قلب امکان رکن ایمان جان جان ماستین، ناخدای کشتی دین مصلح دنیاستین، لنگر و طوفان و موج و ساحل و دریاستین، لنگر و طوفان و موج و ساحل و دریاستین، آدم و نوح و خلیل و موسی و عیسی
عیساستین، آدم و نوح و خلیل و موسی و عیساستین، نور و طور و فجر و قدر و کوثر و طاهاستین، ای 200 یوسف فدایش یوسف زهراستین، نامش از خلق زمین و آسمان دل میبرد، چهرهش نادیده از خلق جهان دل میبرد، والد خلق خدا در نقش مولود آمده، در جمال عب پیدا حسن معبود آمده، آفتاب ذل جان یا ذل ممدود آمده، بحرهای آرزو را در مقصود آمده، با لوای هم بشتابید محمود آمده، آی مظلومان بپا مهدی موعود آمده، روز عشق و وحدت و ایثار و هم عهدی رسید، از کنار کعبه فریادی المهدی رسید، ای وجودت بر تن بیجان عالم جان بیاد، ای ظهورت در حرم خوشترین درمان بیاد، ای جواب ناله مظلومی قرآن بیاد، ای همه جانها به خاک مقدمت قربان بیاد، ای پناه بی کسان ای یار مظلومان بیا، ای نجاتی هستی ای گمگشته انسان بیا، زینب کبرا سری بازار میخواند تو را، فاطمه بین در و دیوار میخواند تو را، آفتاب با طلعتت در پرده پنهان تا بکی، ماهتاب با جلوه شبهای هجران تا بکی، باغ و بنا به تو خونا به گلستان تا بکی، یوسفا از دیدنت محروم کنعان تا بکی، احمدا تنها میان جان قرآن تا بکی، مهدیا بر نیز سرهای شهیدان تا بکی، از جگرها آه می جوشد که یا مهدی بیا، خون سار الله می جوشد که یا مهدی بیا، قیام اهل بیت است انفسار، وارث خون تمام اهل بیت است انفسار، گفتگوی صبح و شام اهل بیت است انفسار، صاحب کل مقام اهل بیت است انفسار، بیرون از نیام اهل بیت است انفسار، بلکه دست انتقام اهل بیت است انفسار، انتقام خون مظلومان بدین اوست، از شب میلاد گوید یا لسارات الحسین. سلام.